نور نور بله. بینندگان عزیز، در خدمت دو جوان دیگر ما قرار داریم که این دو تا جوان چقدر با استعداد و شایسته است که از هنرمندشان چقدر محترمانه ساپورت کردن و هر دو تایشان تشریف آوردن و این شب را در کنار دوستان و هموطنانشان بسیار خوش گذراندن. خاطر چی اومدین اینجا؟ با دیدن ولی اومدین. ولی را دیدی؟ بله. خب با آرزویت رسیدی؟ فکر کنم یک آرزوی دیگه شاید داشته باشه که عکس بگیری؟ درسته. عکس نگرفتی؟ نه هنوز. اجرای ولی جان چطور بود؟ عالی. نظر شما چطور از جوان؟ بسیار عالی بود. خیلی متشکر از برنامه‌گذار امید عزیز، امیر عزیز و از همه افغانی گوتنبورگ و سویدن که آمده بودن ساپورت کردن. ما بسیار تشکر میکنیم. انتظاری که داشتین واقعا بدون تعارف اگه بگوی انتظاراتشون توقعتون فراهم شد یا نه؟ واقعا عالی بود. بسیار عالی بود. تشکر از ولی جان که آمدن به شهر ما تشکر میکنیم از ولی جان اومدن. چون تعداد وقت را ما اینجا زیاد گذاشته بودیم، آیا احساس راحتی کردین؟ امنیت داشتین یا راحت بودین با فامیل با خانواده؟ واقعا خوب بود. واقعا عالی بود. واقعا خوب. مشکلی که برای شما پیش اومد؟ نه. اوکی. ما بینندگان عزیز در خدمتتون هستیم. هر پیامی اگر گفتنی داشته باشه با کمال میل در خدمت. سلامت باشی. برای شما جان جوری آرزومندیم و تشکر از شما، از همگی، از گروه امنیت که امنیت برقرار کردن، از ولی جان و از برنامه‌گذار. خیلی متشکرم. بینندگان عزیز، در خدمت یک خانواده عزیز هستیم که چقدر فرهنگی و چقدر دوست داشتنی است که برای حمایت و استقبال از هنرمندشان پدر و دختر تشریف آوردن. درسته؟ بسیار. چطور بود برنامه اول شما؟ بسیار جالب بود، بسیار خوشگل شد امشب. ولی جان بسیار آهنگای شاد خوان اجرا کرد. بسیار عالی. برای شما چطور بود جوان؟ بسیار عالی بود. کنیم از کسانی که این برنامه را جور کرد. برنامه کانسرت خوب بود؟ بسیار خوب بود و از تشکر میکنم که سکیوریتی بسیار زیاد بودن و امنیت زیاد بود. امنیت. سکیوریتی زیاد بود. آهنگای زیبا، آهنگای شاد خواندن. کل فامیلی کلا شاد شدیم. بسیار عالی، بسیار عالی. بعد اگر دیگه چنین برنامه‌هایی باشه شما با جرأت یعنی با خیال راحت تشریف میارین یا اینکه با خیال راحت تشریف میاریم؟ بسیار جالب هم بود واسه ما. بینندگان عزیز، در خدمت چند تن از جوانهای عزیزی که در این برنامه شرکت کردن و از هنرمندشان حمایت کردن تشریف آوردن در خدمتشون قرار داریم ببینیم که نظرشون چطور است. برنامه چطور بود؟ خوب بود. همونجوری که انتظار داشتم همونطور که انتظار داشتی امروز همه اجرا شد. بله همونطور بود. شما عکس گرفتین با ولی؟ نه هنوز. آرزو داشتی که عکس بگیری؟ آره. خب در یک جای دیگه هست آدرس شما دقیق نمیدونم، شما تشریف ببرید در اونجا حتما عکس هم میتونید با ولی بگیرید. آره میدونم. شما چیکار کردین در این کنسرت؟ رقص کردین یا زمزمه کردین؟ هر دویش. بسیار عالی. برنامه چطور بود از نظر شما؟ بسیار عالی بود. آرزویی که داشتین و انتظاری که داشتین برای شما فراهم شد؟ میخواستم برام خوش بگذره که گذشته، یعنی بس بود. اولین بارت هست که در کنسرت ولی شرکت میکنی یا قبلا هم آمده بودی؟ اولین بارم هست. امیدوارم که بتونی هم عکس بگیری و هم اینکه شاید هم یک عکس سلفی هم راشون بگیری. انشالله در افتر پارتی. نظم برنامه چطور بود؟ نظم خوب بوده. بینندگان عزیز کانال کیهان خراسان، در خدمت یک جوان دیگری هستیم. این جوان هم اینجا تشریف آوردن و در کنسرت شرکت داشتن. ببینم که نظرشان چی است و پیشنهاداتی اگر داشته باشند. دوست عزیز، به چه خاطر اینجا آمده بودید؟ خب به خاطر کنسرت ولی جان آمده بودیم. واقعا خیلی خوش گذشت برای ما. ماشاءالله جوانا زیاد بود و خیلی خوش گذشت. خیلی خوش گذشت. بعد شما اولین باره که در کنسرت ولی شرکت میکنید؟ بله، دفعه اول است. نظم برنامه چطور بود؟ واقعا خیلی خوب بود به نظر من. همه جمع بود، کدام مشکلی پیش نامد، همه شاد بودن، خیلی خوش گذشت. اون وقت شما خواهش داشتین از ولی که یک آهنگ خاص برای شما بخونه؟ راستش من خودم دورتر بودم. نه. ولی آهنگای مورد نظر شما که اجرا شد؟ بله. پیام اگه برای ما و بینندگان داشته باشین ما در خدمتیم. امیدوار هستم که همیشه رقم جشنا باشه، همیشه برگزار شود که ما همه افغانان دور هم باشیم و خوش باشیم و خوشحال باشیم. خیلی متشکرم. به خاطر چی اینجا شرکت کردین؟ اینجا به خاطر شرکت کردیم که یک ساعت متش و علاقمند ولی بودیم. چی برنامه بود؟ برنامه کنسرت ولی بود. یک چند تا خواندن کردم. چند تا خواندن کرد یا خواندن زیاد کرد؟ خواندن زیاد کرد دیگه البته. خوش گذشت براتون؟ چرا که نه، خیلی هم خوش گذشت. اگر دوباره همین برنامه باشه شرکت میکنی؟ چرا نه، آره 100%. برنامه چطور بود؟ به طبق میلتون بود؟ به نظمی و به انضباطی خود زیاد نبود؟ نه
خیلی خوب عالی بود، موقعیتش خیلی خوب بود، کنترلش خیلی عالی بود، قابل پذیری شما بود. خیلی متشکر، خیلی خوش آمدید. امید که تو ما رو یک بار دیگه ملاقات کنیم. همچنین تشکر از شما. به خاطر چی اینجا آمدی؟ آمدیم به خاطر ولی جان رو ببینیم. خب ولی رو دیدی؟ خیلی خوش گذشت. آمدیم ازش یک فیلم هم گرفتیم، یک ماچ هم کردیمش دیگه، خیلی خوش گذشت. آفرین. یعنی شما برنامه‌ریزی داشتین که باید ولی رو ببینید و ولی رو حتما بوست بکنید. بله، از راه خیلی دور آمدیم، خواستیم فقط یک ماچش کنیم، یک عکس ازش بگیریم. واقعا دوستش داریم، دوست داشتنی هستم. آفرین. یعنی در آرزویت رسیدی؟ رسیدیم به کامل. خیلی از راه دور آمدیم، واقعا یعنی 6 ساعت راه قی ماشین آمدیم. بی شکتون شما واقعا پروپاقو طرفدار ولی هستید. امیدوارم که امشب برای شما خوش گذشت. واقعا خیلی خوش گذشت دیگه. همون کسایی که نامده جای کلشون خالی. تشکر. برای ما و بینندگان عزیز کانال کیهان خراسان اگه چیزی گفتنی داشته باشیم در خدمت. هر جای باشین، زنده باشین. ما وطندارای ما دیگه، سلام ما دیگه در کل دنیا. تشکر میکنیم. بینندگان عزیز، در خدمت یک دوست عزیز دیگری ما هستیم. دوست عزیز، به چه مناسبت شرکت کردید؟ به چه خاطر چی کار آمدی اینجا؟ با بچه‌ها اومدن که ساعت خاطر کنیم دیگه. ولی جان آمده بود، خوب لذت بردیم. آها، به خاطر کنسرت ولی آمدی؟ آره. چطور بود برنامه؟ خوب بود دیگه. یکم اوقات که ما فکر میکردیم نبود. خوب اون تا ساعت ماتر شد دیگه. کیفیت صدا و کیفیت ساوند سیستم چطور بود؟ خوب بود. لاسپیکر کم بود، تا پوستر زیاد نمیومد آواز دیگه. پیش جمع شده بود، جای هم نبود. من تا پیش خوب آواز یک خواندنای مورد نظر شما رو که کمک خوان براتون. آره بله، خوب خواندن خواند. امورا که می‌خواستم خواندن. یعنی که امیدوارم برای شما خوشتر شده باشه و امیدوارم که در برنامه‌های بعدی که دعوت کنیم تشریف بیاریم. حتما ولی جان ما را چرا نمیم. تشکر. ما و بینندگان در خدمت هستیم. اگه گفتنی داشته باشید. نه نباشین. همگی ساعت ماتر شد دیگه. روز خوش همگی می‌خوایم. تشکر میکنم. خب به چه مناسبت شما شرکت کردید؟ ما به خاطر کنسرت ولی جاده اومده بودیم از طرف از شهر نروژ. آفرین. و این میگه بینندگان عزیز، و این میگه علاقمند، واقعا علاقمند خاص که از نروژ به خاطر کنسرت ولی جان اومده. خوش گذشت؟ خوش گذشت. پذیراییش و آمادگی که برای کنسرت بود خیلی خوب بود. یک مشکل یک ذره بود که خواندنای ولی جان کلش نخواند. خواندنایی که باید میخواند خواندنای آرامی که وطنم بود و یک خواندن خوب، ولی همه خواندنا کامل نخوند، ولی بازم خوب بود. ازش راضی بودیم. از ترکیبات نان و دکور و پلیس و امنیتش از آل بخاطر چون ما امروز ما فامیل هم بود. وی آی پیش خیلی خوب بود برای فامیلا. خیلی مراعات کرده بودن درباره دکورشن کلی چیش. خب خیلی شما 90% راضی هستین، هم از ترتیباتشون و هم از جای ولی؟ ترکیباتش بیخی 100% راضی هستم. خیلی ترکیبات خوب، خیلی سکیوریتی خوب، به نوبت کل چیز سم منظم. خب میشه بگی راضی هستم از 90%. ولی از خود ولی جان گله دارم که حالا شاید اوج پارتی داریم در شهر، شاید اوج باید کامل کنه، اگه نه ما ناراضی میشیم. چی کل خواندنا رو نخوان. شما انتظار داشتین کل خواندنا رو بخونه یا اینکه یگان عکسای سلفی هم برای شما بگیرن؟ عکسای سلفی رو بگیر. شما از راه خیلی دور آمدیم و این بعد چند سال داریم میبینیم. شما از خاطرکی آنگاش شنیده بودیم ولی خیلی وقت داریم دیدیم. باید دقیقاً چند تا عکس سلفی میگرفت و چند خواندنای آرام ملی عاشقانه. اوکی. بسیار عالی، بسیار عالی. اولین بار بود شرکت کرده بودید در کنسرت؟ شرکت کردم. بسیار عالی. تشکر که با ما صحبت کردید. بینندگان عزیز، در خدمت یک شرکت کننده دیگر در اینجا قرار داریم و نظرشان رو می‌خوایم ببینیم چه نظری داره. هر نظری داشته باشه آزادانه میتونه با ما بیان کند. چطور بود دوستی عزیز؟ عالی. تا حالا شکایت داشته چطور عالی شد؟ نه شوخی می‌کرد. درست؟ بله. از کدوم شهر تشریف آوردید؟ در جواد وفا هستم، از کریستینا هم آمدیم. بسیار عالی. شما واقعا به خاطر کنسرت ولی تشریف آوردید؟ به خاطر خود ولی آمدیم. بسیار عالی. دفعه اولتون بود که در کنسرت ولی شرکت کردین؟ بله. شما ولی رو دیدید؟ بله. اجرایشان چطور بود؟ عالی بود. با خانواده میستین که تشریف آوردین؟ بله. بسیار عالی. شما خیلی آدمای فرهنگی و فرهیخته هستین که با خانواده در استقبال یک اجرای هنرمندتون شرکت میکنید. ما به خاطر اینکه خانمامون در کشورهای خودمون نمیتونستن اینجا بیان، بیشتر اینجا میاریمشون که خانم‌ها هم مثل ما مردم مساوی بشن. خیلی لطف میکنه. شما شاهکاری میکنید واقعا. من این کار شما رو واقعا نمره 100 تقدیم بکنم. تشکر. شما چطور بود جوان اجرای ولی؟ خوب بود. آره. رقص کردید؟ نه خیر. رقص نکردید. چرا؟ نبودیم. بله. مثل اینکه خانم‌ها در اینجا از صدا راضی نبودن. خب به هر حال
آها شما ایرانیه؟ آره آهنگ نزدن آخه دیگه همش آها، چیز بود. ببخشید شما کلا دری صحبت آره. کردم. ببخشید امیدوارم که زبانمو متوجه شده باشی. داداش میفهمی؟ فهمیدی؟ آره. ممنونم لطف کردید. نصف ببخشید. ایرانی هستیم نصف افغان. افغانی هستید اوکی. خانمای ما افغانن ما ولی شما ایرانی هستید. دروغ اوکی. می خیلی خانم متشکرم. من ایرانی. ممنون شما. به هر حال خیلی خوشحال شدم با شما صحبت کردم. هر حرف و پیامی داشته باشید ما و بینندگان در خدمتتون هستیم. تشکر از این کارا زیاد بکنیم چون کشور سوئد خیلی دفرسه. بله. کنسرت هر هفته بذاریم که همه شرکت کنن مخصوصا در شهرهای مثل کارلستاد، کریستینام جاها بله. همچنین شما. تشکر ممنونم. خیلی متشکرم. شب خوبی داشته باشید. زنده باشید دوستان زنده باشید. چطور بود عزیز بچه مناسبت اینجا آمدی؟ خیلی خوب بود چون که من آماده بودم چون که داداشم دیجی بود امروز و اونم خیلی خوب بازی کرد و خیلی خوب شد. آره. شما به خاطر ولی آمده بودین یا به خاطر کنسرت؟ به خاطر کانسرت. به خاطر کنسرت. ولی رو دیدی؟ بله. چطور بود؟ خوب شد دیگه. خوبش بود. آره.